پولشا به فوری از روسیه اخراج شده سید انور سلیمانوف که در شبکه‌های اجتماعی با نام ساشا معروف بوده زاده تاجیکستان ولی در روسیه فعالیت سیاسی و جمعیتی داشت پناهندگی سیاسی نداده است. در این باره خود سید انور روز 28 فوریه سال 2023 در صفحه فیسبوکش خبر داد. او نوشته است که جانب پولشا درخواست پناهندگی سیاسی مرا لغو نمود، اما ما دوباره برای تحقیق این قضیه به مقامات دخلدار این کشور مراجعت خواهیم کرد. به نوشته سید انور سلیمانوف در روز جواب رد گرفتن از سوی مقامات پولشا، کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان چند دفعه به خانه ما در تاجیکستان رفته با پدر و مادرم صحبت نموده از آنها تکرار به تکرار جای و مکان زیستم را میپرسیدند. او در صحبت با نشریه اینسایدر گفته است که او را در تاجیکستان یا آبس و یا مرگ انتظار است. در تاجیکستان مرا نه تنها حکومت بلکه اسلامگراها نیز تعقیب خواهند کرد، چون که من در مسئله جنگ تاجیکستان با قرقیزستان واضح مخالف جنگ سخنرانی کردم و حتی چندین تهدیدها نیز در رابطه با این قضیه به من شده بود. اینچنین من از بیخوداها و گروه‌های همجنسگرا پشتیبانی میکنم. 5 نفر دائم به من تهدید میکنند و می نویسند که در حالت وارد خاک تاجیکستان شدند مرا ناخوشی انتظار است. سید انور سلیمانوف سال 2021 زمان دقت فیسبوک را به خود جلب نموده بود که در تیم معرکه پیش از انتخاباتی اندری پیوواروف که حالا در روسیه در محبس قرار دارد شرکت ورزید. خود همان سال در ماه اکتبر فیسبوک او را برای 40 سال از روسیه اخراج نمود. آن زمان یکی از معروفترین پروپاگاندیست های روس، مجری تلویزیون روسیه یک ولادیمیر سلاویوف، خطاب به سید انور در یک برنامه خود گفته بود که دفع شو از کشور ما، تو یک مسلوخ بی‌وطن هستی. سید انور سلیمانوف طی زمان بررسی درخواست پناهندگیش در پولشا باعث اختیاری به گریزه های اوکراینی در مرز پولشا و اوکراین کمک رسانده، همچنین فعالیت روزنامه‌نگاری نیز میکرد. چند پیش روسکومنادزور پادکاستی رو که در آن سید انور از زندگی گریزه های جنگ اوکراین حمایت میکند بست. سید انور سلیمانوف از سال 2008 در روسیه به سر میبرد. او در زمان پاندمی کووید 19 باعث پرستار در یکی از بیمارستان‌های مخصوص طبابت بیماران کرونا ویروس در نویه کریلاتسکای شهر مسکو کار میکرد، ولی پس از آن که در یک فلش موب تشکیل کرده رهبر مخالفان روس الکسی ناوالنی اشتراک ورزیده، به نشان امرایی چراغ تلفن خود را در بیمارستان فروزان کرد. سید انور را از این بیمارستان از کار راندند. اسم این زاده تاجیکستان بعد امین فلش موب در زبانها افتاد.